چیکار کردی سرشون؟ رفتم اونجا دست نماز میخواستم دست نماز کنم. دست نماز کردم که از اون یا شرشر خورده. شرشر خورد که ما هم دوتا کردم دیگه. تا اینجا آمدم پس خود تاخ کردم که چیزم. کرکرو نبودم. سلام صبح بخیر. شو کم زده بودی؟ اینجی خیلی جای خوب بود. امروز آمده آبازی کنیم. خوب بود دیروز با قزمچر نبود. باری از اینجی چای گفت اول گفتی چای صبح اینجی بخوری بس دیگه آیدیا داد گفت باری در ملجوره در پارک شی فسیلیتی زیاده در اونجی باری باز ملجوره ماری چای مای مخوری از اینجی رئی شون طرف دستینیشن. خیلی جای مقبول بود. مچر نیه و قص هواشی هم خوب صاف هوا. tent پیکاپ کده باری. از اینجا کجا ماری؟ کجا؟ پارک. کدام پارک؟ بسیار پیش از منه. دیروز سامان ما کم بود امروز زیاد شده. امروز اکسترا شده اکسترا. بیروش تا زو خاطر کردی. شاید نمیشه. نه دیروز کم بود وقتا. امروز پشته. تربوزه کلو خریدید. نه خود دیروز امروز رنمارک آمدی هم تربوزه کم بود. همین جای زیاد بود. Asma, did you sleep well? Huh? Did you sleep well? Yeah. Tell Ali. You look like you didn't. Look at your face. You've been sleeping in the car too. Yeah, this guy, look at him. I got you. چیکار کردی سرشون؟ رفتم اونجا دست نماز میخواستم دست نماز کنم. دست نماز کردم که از اون یا شرشر خورده. شرشر خورد که ما هم دوتا کردم دیگه. تا اینجا آمدم پس خود تاخ کردم که چیزم. کرکرو نبودم. نه او شاید یکو دگ مک دایف کرده بود. اما تا ترس خوردم. خوشنه اونو مرغا بوده نه؟ منم زو مرغا بوده. آره. Fatto della entrare già entra خیلی کلام اونم چه روی یک فوتو میگیره و دلا بیا اینترست داشته آره. برو یالا
یک دفعه خیز من. وقت فیلم میگیره شام کرکدل خیز منه کرکدل یالا که امده که پریش منم هم دخترم نقود من منی عمره خو معلوم میشه دیگه خلاص خب او یک را دام نو مردم یعنی درانه انگریز مردم سایکلینگ منه خیز منه یالا او کرکدل کو مشنایه او اینو جاخیل بود کم شی آره و بعضی اونم بعضی اونم تر نه اینجا ندارم نزدیکای داروین زیاد دارم ها دمجی اینیم تر آوا کسته نزدیکش رفتن نمیله کس کرکودایل زیاد دارم او کرکدل و کرکټه او یک دفعه آدم قرطی داره آره یک دفعه که گرفت که ریزه بود خود تاو میده خود تاو میده که آدم گرفته نتنه گریپی آدم خلاص میشه تاو میده دورین یاو آدم دوب We will see you guys in Meljora.